سلام بچه، خوش اومدین به این ویدیو جدید با تلفظ سرطان سمی. بچه امروز اومدیم با کال اف دیوتی موبایل. بریم که ویدیو رو داشته باشیم دیگه، خیلی لفتش نمیدم. اومدیم که مثلا تازه تورنمنت اومده، همین امروز اومده توی مپ کرای، رفتیم یه دست بازی کردیم دیگه. بریم که داشته باشیم. اوایل مچ بخوام بگم خودی خیلی خوب بازی نکردم، ولی آخراش خیلی خوب شد و خوب بودیم واقعا. اینجا میپریم سمت استیشن که بریم لوت کنیم دیگه. ببینید خودتون دیگه، زیاد اسپایل نمی کنم. همه چیکار میکنن؟ لوت میکنن دیگه، کاری نمیتونی کنیم که. خیلی اول مچ بد بودم ولی خب اشتباه کن از دستم افتاد اینجا. خب اینجا آرمور برداشتم. خب اینجا اینه میگشیم. این از این بات بودن. اینم خیلی ساده، نیازی به اسکوپ نبود و زدیم. حالا این ور پریدیم اینجا، انمی داشت. این دیگه انمی بود، اینو میزنیم. این منو زد. بعد میریم دیگه. همتون فکر کنم توی کرای دوبار خودکنین آلکاتراس که 5 بار میای رو زمین، توی کرای دوبار میای. اینجا داشتیم بازی بقیه رو میدیم طبق معمول. خب حالا اومدیم زمین ببینیم که چیکار میکنیم. اینجا دیگه کم کم رفتیم، خواستم برم این بالا نرفتم، ولی یه نمی داشت. اینم که زدم مشخص بود بات بود. اینجا لوتش کردم، لوتای بدکی نداشت، کیلو داشت. بعد اینجا به امید آرمور 200 رفتم که آرمور 200 هم داشت. زدم دیگه آرمور 200 رو. شما چیکار میکنید؟ میزنید دیگه مسلما. حالا اینجا منو زد. نه مگه منو میزنه مسئله که زد. بله زد. باورتون نشد؟ نه چرا باورتون شد؟ من خیلی دارم پر حرفی میکنم، ولی خب حالا آخره من جذابتر میشه و خیلی بهتر میشه. بچه ما یک شنبه، سه شنبه، پنج شنبه ویدیو داریم. حالا شاید یه دونه ویدیو بذارم، شاید 2 تا بذارم، کی میدونه. من تلاش میکنم که فعالیتم زیاد بشه. و اینم بگم که لایک و دنبال و ساب و فالو و اینجور داستانا یادتون نره. کامنت هم بذارید حتما، ازتون ممنون میشم. اینجا رفتم لوت باکس هم بردارم، ولی خب اشتباه کردم. از دارم میرفتم یه جا دیگه میپریدم دیگه. اینجا لوت خاصی نداشتم. دیگه حالا شما که این پلی هم ببینید دیگه. اینجا چیز هیپو برداشتم. ایدرف هم اینجا تازه اومد با وجود این همه ماجرا. خوبه برحال. چک کردم که ببینم ایدراب کجا میفته.
بچه ها راستی عیدتونم مبارک. با اینکه 10 روز اینطور گذشته ولی عیدتون مبارک و سال خوبی داشته باشید. امیدوارم. اینجا انمی داشتیم ولی خب گفتم نرم بهتره و که نرفتم دیگه. بچه از نظر من حتما چه با شاتگان پلی میدید چه چیز میدیکو باید وردارید. حالا مثلا وقتی ریوایو میشید و اینجور داستانا میخواید کلاستون عوض کنید ولی اول بازی مدیک خیلی به دردتون میخوره مسلما. این طرف افتاد بغلمون اینجا چون انمی بود ترسیدم لوت کنم و نید انداختم ولی که خب فایده ای نداشت. اومد کلاسش خیلی رو مخم بود. خیلی بهشون میزن اصلا نفهمیدم از کجا دارم میخورم که خوردم. اینجا دیگه کم کم میرسیم به آخر بازی و بخش اصلی ویدیو. اینجا هی تگ میگرفتیم همو اینجور داستانا خیلی تگ گرفتیم اینجا. بعد دیگه اومد تگمو گرفتگشو گرفتم ولی خب چند دیگه تا تگمونو برداره یه ذره طول میکشید. هنوز اصلا نمورده بودیم ناک نشده بودیم یعنی. بعد ببینیم که چه کار میکنه ایشون. حالا دیگه ببینیم آیا ایشون کجا میرم. الکی همینطوری دارم راه میرم نیم کیلومتر مونده تا برسم به اون طرف. اینجا اون یکی کسی که با من مرد تگ شد و اینجا گفتم خیلی دوره. اینجا کم کم منصرف شدم گفتم خب بذار برگردم برم بچسبم به کسی که اون یکی یارمی که تگشو چیز شده تگ شد که سری کنارم باشی بردارم. ولی خب ایچ کم بود تا برسم خب نسبتا نزدیک بود دیگه خوب بود. حالا بریم که ببینیم بازیه دوستمونو اینجوری لود میکنه. حالا این میتون تگ ما رو میگیره. اینجا خیلی زیادن میدن سرش که یارمون میکشه و کریم خودمون. ولی منتظرم این میاد دنبالمون که خوب میزنه. یه هیپ تر و تمیز در میاره ولی اینا میزنن. یه تاگ اونو میگیره میزنه و همین دیگه. بعدش میاییم میبینیم که چیکار میکنیم. حالا میبینید در ادامه ویدیو اسپویل نکنم بازم بگم ولی یه 2 دقیقه کم در 30 ثانیه وایسید میبینید چرا برگشت من نمیدونم ولی دوباره رفت سمت تگمون. باشه من خیلی دوست دارم اولین ویدیویی که میگیرم و همیشه براتون بفرستم. اگه بفرستم که نه بذارم ولی خب بالاخره باید خوب در داد دیگه. تگ منو برداشت اینجا زد و دیگه همین تگ اون یکی هم ور میداره و میزنه. زون قوی شده میرسه به زون چون اگه این چیز نبود نمیرسید ولی خب رسید اینجا به خاطر همین زیپلاینه. اینجا میره تو سیف زون. منم 3 ثانیه دیگه اومدم الان رو زمین. و دیگه رفتم تا این شماره 4 رو بردارم بدون لوت. یکی از اشتباه های بازی بود اومدم بپرم رو این دیگه
دیر شد. این یارو که منو میزنه، شاید هم این یارو که بالاخره میاد خفتم کنه. چرا کم کنیم؟ اومدم اینو برداشتم، تگش زدم که اگه مردمم برحال تا این بشر رو زده باشیم که اصلا نفهمیدم. صدا پا نداد، هیچی نفهمیدم. اینجا بود من یهو زد. اینجا خیلی میمردیم، این تگم رو میگرفتیم. اینجور داستان ها. ولی خب که به هر حال ما رفتیم بازیمونو کنیم و دیگه چیز کنیم. ایشون داشت با اودن کمپ میکرد، ولی خب هنوز نکرده بود و تگ منم نگرفت. ولی ایشون میاد که تگ ما رو بگیره. هی داشتم سویش میکردم، نمیدونم چرا. کم کم داشتیم میرفتیم که دیگه چند نفر آخر 2 تا اسکواد. فکر کنم اینجا دیگه 2 تا اسکواد شده بود. آره دیگه اینجا فکر کنم 2 تا اسکواد شده بود. اینجا تگم برداشت که بزنه و زد دیگه. چیز طبیعیه. الان من و ایشون توی گیم بودیم، فقط باید وین میکردیم. بالاخره منتظرمون بودن که وین کنیم. ولی خب خیلی زیاد بودن. از نظرم اینجا نباید نید مینداخت، الکی نمیخورد مسلما. و رفت دلشون اشتباه بود. اینجا دوستان کشیم چرخید، اشتباه شد. تگه این بشر رو برداشت بردمون. ولی خب خودش داشت میخورد و توی فایت بود که اینجا میخوره. فکر کنم این نمیخوره. حالا خودمون یه آدم نمیریختن رو سرمون. تصمیم گرفتم که برام بزنمش. اینجا یه دقیقه اومدم این پایین پشت اینجا وایسادم که آرمار بزنم. ولی خب اومد و من اشتباه کردم و مردیم. ولی که دوم شدیم، رنگم رفت بالا. بچه این بود از این ویدیو. امیدوارم که از این